علی اعتمادی، قدیر عربزاده، محمد محسن رحمتی، محبوب بهنام و سید آقا ساید. کمدین های حال حاضر برنامه خند و قند طلوع که قبلا در تلویزیون عصر از طریق برنامه اشتخا شد هنرنمایی میکردند و بدون تردید در قلب و ذهن تمام علاقمندانشان جای بخصوص دارند. اما در این ویدیو به معاشی که از تلویزیون طلوع دریافت میکنند خواهیم پرداخت. پس اگر نخستین بار است که ویدیوهای ما را تماشا میکنید، لطفاً قبل از ادامه این ویدیو چینل را سابسکرایب کنید، زنگ آگاهی را فعال سازید تا از ویدیوهای جدید ما نیز با خبر شوید. در ادامه با پروژن سیتی همراه باشید. برنامه شبکه خنده از دیگر برنامه های کمدی طلوع که بدون شک تمامتان با نحوه اجرا و طرح آن آگاهی دارید. این برنامه علاقمندان زیادی در سراسر افغانستان و بیرون از افغانستان دارد و در ویدیوهای گذشته معاش کارمندان شبکه خنده را برایتان به صورت سریع و دقیق ابراز کردیم و نمایش دادیم که معاششان چیز کم و بیش 1000 دلار آمریکایی است. اما پیرامون این برنامه در مورد معاش و همچنان شخصیت کمدین های برنامه خند و قند طلوع خواهیم پرداخت. قدیر عربزاده، اگر شما جزوی کسانی هستید که از برنامه های کمدی لذت میبرید، بدون شک آقای عربزاده از آن جمله کمدین هایی است که در نقش خود یکتاست و نظیری ندارد. جالب است بدانید که آقای عربزاده از دانشکده خبرنگاری فارغ التحصیل شده و بی دلیل نیست که هر بیننده مجذوب حرف زدن و اجرای نقش اون جوان خلاق میشود. آقای عربزاده همچنان قبل از این در چند سریال محلی تلویزیون های خصوصی هرات نیز کار کرده است. از آن جمله میتوان سریال کمدی فیسبوک را نام برد که حضور این جناب باعث جذابیت بیش از حد در این سریال شده است. به هر حال گذشته از هر چیز دیگر، آقای عربزاده در طلوع 40000 افغانی معاش دریافت میکند و اگر واقع بینانه نگاه کنیم، استعداد این بشر از جنس الماس است و حقش بیشتر از این هاست. لطفا نظرتان را در کامنت ها درباره شخصیت آقای عربزاده بنویسید. حسن رحمتی، آقای رحمتی با نام کامل محمد حسن رحمتی یک دیگر از کمدین های باثبوت اما مستعد، خلاق و مؤدب است. آقای رحمتی اصالتا از ولایت هرات است، اما این بشر در نقش خود یک کمدین فوق العاده است. حسن رحمتی با اینکه در هر نقش از خود سورپرایز به جا میگذارد، از سوی حضورش در برنامه های کمدی مثل خند و قند بیننده را به چالش میکشد. همین شخصیت دوست داشتنی آقای رحمتی یکی دیگر از جنبه های فوق‌العاده او را به تصویر میکشد. آقای رحمتی از تلویزیون طلوع 40000 افغانی معاش دریافت میکند و همچنان ممنون بابت لبخندی که با اجرای برنامه هایش بر لبان بیننده های این برنامه میآورد. مصطفی اعتمادی، مصطفی اعتمادی خبرنگار، کارگردان، برنامه ساز و تهیه کننده خلاق. این جوان خوش‌چهره اصالتاً از ولایت فراست. او از چند سال به این سو در برنامه های تلویزیونی مشغول به کار است. مصطفی اعتمادی قبل از اینکه به تلویزیون طلوع بپیوندد، کارگردان برنامه محبوب اشتخا شد بود. میشه این گونه ابراز کرد که در برنامه هایی که آقای اعتمادی حضور نمی داشت، در واقع سهمی از جذابیت برنامه اشتخا شد از بین می رفت. مصطفی اعتمادی از طلوع 50000 افغانی معاش دریافت نکند و چون نقش او در برنامه اشتخا شد به عنوان کارگردان مهم پنداشته می شد، به همین دلیل او با آمدنش در طلوع همچنان معاش بیشتری اخذ می کند. محبوب بهنام، اگر شما گرافیک و افکت هایی که در برنامه اشتخا شد مشاهده می کنید و از دیدن آن لذت می برید، باید مدیون همین شخصیت باشید. آقای بهنام نه تنها ادیتور قهار است، از سوی گوینده ماهر و مستعد در میان به شمار می رود. او از جمله کمدین هایی است که همواره مورد تقدیر و تمجید قرار گرفته است. آقای بهنام از طلوع 40000 افغانی معاش دریافت می کند و باید گفت که این معاش ناچیز است در برابر استعداد منحصر به فرد آقای بهنام. و در نهایت محمد آقا ساین. خب، اگر غم و غصه در دلتان نهفته و قصد خندیدن دارید و تمایل دارین لحظه بخندید، کافی است برنامه های این جناب را تماشا کنید. لحن سریع و زیبای آقای ساین یکی از دلایل محبوبیتش به شمار می رود و شخصا برایش احترام خاص قائل هستم. آقای ساین همچنان 40000 افغانی از این رسانه معاش دریافت می کند و همچنان برایش موفقیت خواهانیم. عزیزان و بینندگان همیشگی، این هم معاش کارمندان برنامه خند و قند که برایتان باریز شد. خب، حالا شما علاقمند کدام یک از این شخصیت های دوست داشتنی هستید؟ لطفا دیدگاهتان را در بخش کامنت ها بنویسید. ممنون که بیننده این ویدیو بودید.
لطفاً برای حمایت از ما چینل را سابسکرایب کنید و پرسش ها و دیدگاه هایتان را در کامنت ها برای ما نیز بنویسید. تا یک ویدیوی جذاب دیگر، گل لبخند بر لبانتان.